سعدی هستش که میتونه ملاحظه کنید. تشریف بیارید. اینجا آمفی‌تئاتر مدرسه است. ببینید مدرسه‌ای که در حقیقت 100 سال پیش تأسیس شده، آمفی‌تئاتر و بسیاری از امکانات، حتی زمینه بازی و چمن مثل مدارس اروپایی که الان دانش آموزان دارن در حقیقت درس می‌خونن، تمام امکاناتی که باید دانش آموز داشته باشه توی این مدرسه وجود داشته، ولی خب متأسفانه خیلی از اونها خراب میشه. این مدرسه حدود بالغ بر 13000 متر مربع مساحت داشته که خیلی از اون زمین‌های چمن یا حتی کتابخونه‌های اون از بین میره. این هم در حقیقت سالن آمفی‌تئاترش هست که دارای 2 طبقه هست. طبقه بالا میتونید تشریف ببرید و اون بالا رو ببینید. کتیبه هایی که باز وجود داره هست همون اشعار سعدی هست. تشریف بیارید. انشاءالله که یک روزی برگردید. بایی این مدرسه بسیار از لحاظ امکانات عرض کردم کامل بوده، حتی جایی بوده برای عکاسی دانش آموزان که بهش میگفتن تاریخخانه، دقیقاً در روبروی ما هست و الان خب تغییر کاربری داده، آبدارخونه شده، ولی خب زمان قبل در حقیقت جایی برای عکاسی بوده. حتی کتیبه‌ای که بالای سر هست اینجاست که اینجا گرد وحشت آید ز تاریک جای بهش باش و با روشنایی نه توی کلاس ها نه زمین‌های چمن بوده برای بازی فوتبال تنیس و خب جلوش در حقیقت اینجا بوده که ماسای ازش نمی‌دونم چون تمرین اگه از بیرون تشریف ببرید میتونید ببینید در حقیقت جاش الان کلانتر ساختمان روبرو هست میدونید چیه؟ آفرین توی دانشگاه هنر در حقیقت محلی بوده که صوفی‌ها در اون عبادت می‌کردن، هر شب‌ها صوفی‌ها عبادت می‌کردن. از اون بالا که بعد تشریف ببرید تا راهنمایی همکارم راهنماییتون می‌کنه، توضیح میده براتون و خیلی نمای قشنگ و زیبایی رو شما می‌تونید از اون بالا در حقیقت ببینید. و بعد در حقیقت و از اون بالا نمای بسیار زیبایی وقتی به دیوار نگاه کنید و پنجره‌ها دیوارهای بلند و پنجره‌های بلند حاکی از اینه که سبک معماری اروپایی هست.
غذایی برای چون تقریبا باش فرزن یعنی که قدی باش و ترکیب خودت باش و کسی نباشه. بابا بریم بیرون. حالا میبینیم. اینجا بریم سیاه تازه بگیرم. نه بای آقا میخوام بریم. خیلی مشغول چیزم بریم اینجا. بفرمایید.
بذارش پایین. سردر به خاطر این بوده که حالا با همون بودن حالا دو تا رو میتونیم به هم شنبه